سلام. توی ویدیو میخوایم کتاب جنایت و مکافات نوشته فئودور داستایوفسکی رو معرفی کنیم. شما میتونید لینک فایل صوتی این کتاب رو توی قسمت توضیحات مشاهده و دانلود کنید. این کتاب نوشته فئودور داستایوفسکیه که بین سالهای 1866 و 1867 به چاپ رسید. این کتاب داستان یک دانشجوی فقیر به نام راسکولنیکوفه که به دنبال کشتن یک پیرزن ثروتمند رباخواره و فکر میکنه که اگر ثروتمند بشه و از فقر رهایی پیدا کنه تمام مشکلاتش حل میشه و به دنبال راهی برای آروم کردن وجدانش برای انجام دادن این کار میگرده. در واقع منظور عنوان این کتاب از مکافات یک مکافات بیرونی نیست، بلکه مکافات درونیه و کشمکش یک انسان با وجدانش رو نشون میده. در اون مایه این کتاب دو چیزه، یکی فقر و تاثیر اون بر زندگی و دیگری وجدان انسان. در واقع عنوان این کتاب که جنایت و مکافات هستش، منظور از مکافات بیرونی نیست، بلکه یک مکافات درونی و جدال و کشمکش یک انسان با وجدانش رو بیان میکنه. حالا یه سوال از شما میپرسم، آیا شما اگه فقیر باشین یک ثروتمند رو به خاطر پول میکشید؟ داستایوفسکی توی این کتاب خط مشی روسیه برای تبدیل شدن به یک آرمان شهر رو زیر سوال میبره و میگه که این ایدئولوژی و خط مشی انسان رو محدود به فیزیک، شیمی و زیست شناسی میکنه. در واقع راسکولنیکوف یک جوونی هستش که علاوه بر داشتن خودخواهی، غرور و آرمانگرایی درگیر مسائل انسانی مانند مهربانی، همدردی و ترحم هم هست و در واقع دو روی متفاوت یک انسان توی این کتاب نمایش داده شده. محیطی که توی این داستان نشون میده در شهر سن پترزبورگی که میخونه‌های کثیف، فقر، فاحشگی و قتل رو به تصویر میکشه. اما داستایوفسکی در تمام این تاریکی ها روزنه نوری به نام عشق رو هم به تصویر میکشه و عشق رو نجات دهنده انسان معرفی میکنه. از این کتاب فیلمی به نام امتیاز نهایی یا مچ پوینت اقتباس شده که به موضوعاتی مثل حرص و طمع، بخت و اقبال، فاصله اجتماعی و روابط انسانی میپردازه. این ویدیو رو لایک و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا در صورت قرار داده شدن کتاب‌های جدید بهتون اطلاع رسانی بدیم. حالا بریم یکم راجع به نویسنده توضیح بدیم. فئودور داستایوفسکی تو سال 1821 در مسکو متولد شد. اون مادرش رو توی 15 سالگی از دست داد و همزمان با فوت مادرش مدرسه رو رها کرد و وارد مدرسه نظامی مهندسی نیکولایف شد. همزمان نویسندگی رو هم آغاز کرد و اولین کتابش به نام مردم فقیر رو توی سال 1840 توی 19 سالگی منتشر کرد. داستایوفسکی توی سال 1849 به دلیل عضویت توی گروهی که علیه حکومت کتاب می‌نوشتن دستگیر و محکوم به اعدام شد. اما توی لحظات آخر از اعدام نجات پیدا کرد و 4 سال به سیبری تبعید شد. بعد از آزادی به کشورهای اروپایی سفر کرد و اونجا معتاد به قمار شد و کل زندگیش رو از دست داد و مدت زمانی برای امرار معاشش مجبور به گدایی بود. داستایوفسکی فراز و نشیب‌های خیلی زیادی توی زندگیش داشته و این فراز و نشیب‌ها باعث آشفتگی ذهنیش بوده. اثر این آشفتگی ذهنی رو میتونیم توی برخی از شخصیت‌های کتاباش مثل جنایت و مکافات و برادران کارامازوف مشاهده بکنیم. همچنین اون تو بعضی از کتاباش از زندگی خودش الهام گرفته. مثلا توی کتاب جنایت و مکافات راسکولنیکوف تا دم اعدام میره و اونجا نجات پیدا میکنه. یا قمارباز که داستان زندگی یک فرد معتاد به قماره. یا تو برادران کارامازوف 3 برادر مادر خودشون رو توی سن کم از دست میدن. شما میتونید لینک فایل صوتی این کتاب رو توی قسمت توضیحات مشاهده بکنید و با لایک این ویدیو و سابسکرایب خودتون از ما حمایت بکنید.